دوستای عزیز، خیرین عزیز سلام. امیدوار هستم خوب و خوش و سلامت باشین و به دور از هر نوع دغدغه زندگی، مخصوصا ویروس کرونا باشین. من ضیای سلیمی، مسئول عمومی سایت تمدن و فرهنگ جاغوری هستم و همچنان همکار و یک تقریبا مسئول در بخش نشرات پروژه سرک شهید تبسم با 3 نماینده. امروز طبق روال برنامه ما و مسئولین روزهای یک شنبه را ما از پروژه سرک شهید تبسم گزارش تهیه کنیم و شخصا برنامه تیم ما برنامه است که دوستا اگر کدام سلام کلامی، کدام احوال جویی، کدام پیامی، کدام کمکی، پیشنهاد، نظر، انتقاد، اعتراض داشته باشه، تیم ما این روز ما بیان منه. دوستای عزیز، ما دمو روال قبلی فعلا هم برنامه داریم. آقای شهیدزاده را که شما میشناسین، مسئول پروژه سرک شهید تبسم از طرف مردم ده مرده گلزار و همچنان آقای ضیای سرامت مسئول پروژه سرک شهید تبسم از طرف مردم پاتو است و همچنان آتی حسن کاکایم مسئول از این پروژه از مردم هتقل و همچنان علی آقای ناصری. اینا مسئولین زیرب در قدم اول است و ما به عنوان یک همکار هستم و همچنان خلیفه نادر یک از باشندای ناوه است و همچنان لالای نامش چی بود؟ خلیفه کاظم. دوستایی که امروز آمدن به شوق و علاقه خودشان آمده، گرچه ما یک اعلانات هم کرده بودیم که سبا موریم. دوستای زیاد هستن که به خاطر دید بازدید از پروژه سرک شهید تبسم آمده و همچنان آجی صاحب معلم یک انسان خیر و همچنان نماینده مردم انگوری در کابینه ولسوالی و همچنان راستی آجی صاحب نماینده مردم انگوری هستن و همچنان آقای قربانی نماینده خوب و محترم مردم هتقل و همچنان مرزاخان کاکا نماینده خوب و محترم مردم هتقل هستن. ما گفتگوهای دیگه هم داشتیم و می داشته باشیم به خیره که نظریات از اینا را جداگانه پرسان کنیم، سوال کنیم و حال روی اصل موضوع مریم. امی کمکای شما خیرین ده ما گزارش میدیم دیگه. آقای سرامت را یک سلام و کلام شده بشنیم. خوب است آقای سرامت، سلام علیکم. خدمت تمام بیننده های عزیز، خدمت حاضرین در اینجا و خدمت جناب آقای سلیمی عزیز، همکار بسیار خوبی ما. امیدواریم در هر کجایی که هستین جور، صحتمند و سلامت باشین. دیگه جا دارد از دوستایی که در اینجا آمده با ما همکار هستند، در ارتباط هستند. از همه شما عزیزان، از همه دوستانی که در اینجا حضور دارند تشکر و قدردانی کنم. زنده باشین. تشکر. آقای سرامت، شما در پشت صحنه با ما صحبت داشتین، گفتین که ما گزارش نداریم در یک شنبه. ما حالا به هر صورت یا مشکل است یا آماده نیستین، ما به او کار نداریم. دقیق. حتما امی گفتنی به دوستام هست دیگه. دقیق. حرفی بود، قراری بود که ما امور خواهیم که آقای سلیمی صاحب مطرح کردن، ما در هر یک شنبه نماینده ها به خاطر که راه ها خیلی دوره، ارتباطات کمه، گاهی وقتا تلفن رخ نمیشه، میایم فقط در روز یک شنبه یا دو شنبه سر سرک میایم اینجا. اول می که سرک را نماینده ها بررسی میکنه که چطور پیشرفت کار، کیفیت کار، سرعت کار اینا. بعد در کنارش در قسمت عایدات که ما چقدر در طول هفته دستاورد داریم اونمونجی میشینیم، نماینده ها میشینن، دوستای دیگه میشینن، در حضور رسانه ها، در حضور تمام رسانه ها میایم حساب کتاب داریم، عایدات خورم مطرح میکنیم، پولی که فعلا به دست آمده هم مطرح میکنیم، دوستایی که قرار وعده شده اونا رو هم در اینجا مطرح میکنیم. به مخاطر چون یک گزارشی دست جمعی ما باید در طول هر هفته داشته باشیم که همکارای ما از دامورده، از پاتو، از هتقل چقدر دستاورد داشته، چقدر کار کرده. برنامه ما او بود، ولی در این هفته متاسفانه بگیم یا خوشبختانه بگیم که ما در بجای حساب دهی یک پروژه، یک فاز جدید سرک شهید تبسم که اصلاح سرک کوتل راش تا بلیسر بود، بور کارش امروز رسما با بیل جدید افتتاح کردیم. کارش رسما امروز آغاز شده و مخاطر لیست ما متاسفانه لیست آماده نشده و او را به امید خدا تهیه میکنیم. بسیار عالی. آقای سرامت، وقتی که شما گزارش ندارین حتما تایم از این ویدیو کم شده ماره. ما یک کار منیم همین نظریات کل دوستا را بجای همین هر خیلی خوبی پرسان منیم.
خلیفه لالای سلام علیکم. امیر نزدیک بگیرین. خلیفه خوب فضل خدا. جان تجور بخیر. الحمدلله فضل خدا. خلیفه لالای بینون یک شهروند افغانستان امروز آمدین دیدین که دل کوها سوراخ شده، راه جور شده، راه زندگی جور شده، راه یک انسان جور شده. چه حس دارین در همین مورد؟ بسیار خوشحالم. الحمدلله بسیار خوشحالم. ما که نزدیکی بسیار خوشحالم الحمدلله. خداوند توفیق بده خیرین را مسافرها رو خدا داشته باشه. بسیار کار خوبه. خداوند موفق داشته شد همکارا را شما را. زنده باشید. تشکر شما. زنده باشین. دیدش خودتون باشن. برار جان خوبی خود الحمدلله جمان جور بخیر صحت خوبه. کس انشالله زنده باشی. لالای جان چیه امی که امروز آمدی دید و بازدیدی داشتی از اینجا، چی نظر داری در مورد این پروژه؟ والله الحمدلله خوشحال شدم دیگه. امروز که آمدم اینجا واقعا خیلی خوشحال شدم. بسیار سرک موفقانه پیش رفته. خیلی زیاد خوشحال شدیم. زنده باشین. تشکر. انا دوستان عزیز حس یک هموطن ما بینون یک مرد جاغورگی، یک مرد غزنیچی ما نظرش پرساندم بینون یک هموطن. آقای شهزاده رو بدین. آقای شهزاده در بغل شما چی هم بازو دوربین شکاریه دیگه؟ امیر نه تو بگی نه تو پرسان کنه ما بگیم امیر. خب به هر حال پرسان کردیم. آره که پرسان کردیم خیر است. نه دادیست بگیر آقای شهزاده. کوتاه شدیم. آقای شهزاده خوب کسین انشالله بخیر. الحمدلله. سلام و عرض ادب دارم خدمت دوستایی که در اینجا پالویز نشسته و بعد سلام و عرض ادب دارم خدمت او دوستایی که از راه دور و توسط تصویر ما رو میبینه یا صدای ما رو میشنوه. بسیار سلام و عرض ادب داریم. بعد خدمت دوستا عرض می‌کنیم که امروز که یک شنبه است مو از طرف سوختاله از طرف قرشینیه در یک کوبالش سر سرگنده به خاطر چی؟ به خاطر از اینکه مو یک بیل سوم را برای افتتاح فاز جدید فاز دوم به سر کارش دی و کار از دور افتتاح کردی. بعد اونجا دیر وقت طول خوردی باز سر کار روز کردی سر به سر کردی باز دور شروع به کار کرد و ما این طرف هم که از این کار از این پروژه سابق خود دید بازدید کنی اما سر از بیلی که دو طرف کار نه بخزو یک لازم مطل شدی ولی ما دی بیل سومی طرف قل طرف است. بسیار عالی. کدام چیزی به حساب دادن دارن بین اون نماینده مردم ده مرد گلزار امروز؟ نه یا دفعه بعد مو در این دفعه چون وقت هم نداری لیستام پیش مونه حساب کتاب نداری حساب که هست منتها مو فرصت از مناسب نیه برایم که حال بیدیم. منتها ما یک چیز میخوایم عرض کنیم که قبل از مکت خلاص شدن. ما یک سوال داشتیم که شاید امور سوال ما این است از خودت که از لندن به ما پیام دیده بود و خانمای شهر ملبورن استرالیا که مبلغ 2,60,000 افغانی با آدرس یک از برادرای ما در ده مرده گلزار آمده و نقداً در دستش است پیشش آماده تیار است. امی پیسه را گفت از آقای شهزاده سوال کنیم که چی شد چی نشد. بله سلام و عرض ادب داریم خدمت دوستایی که از دامرده هست که در هر جای هست پیسه رایی مونه و ما از اونا خواهش می‌کنیم که پیسه را در آدرس دقیق رایی کنه. آدرس دقیق مشخص شده است در اینترنت از ما پیسه بسیار کس رایی نکید که می‌خوام یک ماپاش مولا خبر نشد باشه ممکن موید خبر نشنی باش مو می چیز نگین باز پیسه را که در آدرس دقیق رایی کنید باز می‌خوام سرگردانی نمیشه این می‌خوام دوباره پرسیدو نمیشه و ایر ما شنیدم پیسه را که پیسه هم ده و حتما شما پیسه را یک ما مطمئن هستم پیسه اون مونج منده و خود از شخص که آقای توسلی میشه ما فعلا ندیدیم در جای مسافرت است شاید دیروز یا امروز هم ده باشه که ما ندیدیم رو میگردیم ان شاء الله این مشکل قد از حل مسئول سرک توسلی نیه مسئول سرک ما هستم آر چیز پیسهش بخش خودش ما مدرسه بخش خود سهم داره خدا کنه شما لکار پیر بخشش را کنید سرک هم سهم خود داره ما ان شاء الله تعقیب نیم از خاطرش بخی جمع باشه دی پیسه پیگیری پیدا میقرنش هم گم نمیشه و السلام علیکم. گفتنی شما ما چیز بود ما می چیز می‌خواستیم بگیم خبر داشتم ما امیر می‌خواستیم بگیم کمی دغدغه از دوستا در اونجا برشنه و راهنماییش نه که در آینده در پیسه را در هر جایی که رایی در ما اطلاع بدی در ما اطلاع بدی پیش هر کدام دامرده که توی اعتماد در پیسه خورایی کو در ما گزارش بده که ما 5,000 2,000 5 لک رایی کدوم در پیش فلانی بر بیگر که ما خبرشون صبح بخد از ما سوال کنید و السلام علیکم و رحمت الله. دوستای عزیز حاجی صاحب معلم نماینده خوب و محترم مردم انگوری را امروز با خود داریم. حاجی صاحب طی برنامه‌های
متعدد با تیم تمدن و فرهنگ و مسئولین پروژه سرک شهید تبسم و همچنین نمایندای هندقل همیتر آمده. شاید بودین آقای سرامت چندین بار آمده، یک بار که حتی ما شما نبودیم اینا آمدن. آره حاجی صاحب سلام علیکم. سلام علیکم. خوب کسین ان شاء الله بخیر صحتمند. شکر زنده باشین. حاجی صاحب چی انگیزه دارین که هر بار اینجا این شوق شما چیه؟ شوق ما است که علمی را یک راه سهولجشی، یک راه بسیار مهم بین دو قریه بزرگ جاگوری که عبارت است ناوه دامرده و پاتو. آره. یعنی این ارتباط وقتی که با هم نزدیک میشه از طریق قزمی سرک، این آینده بسیار خوب داره و انشالله دو قریه را با هم وصل خواهد کرد که نزدیک است. انشالله در هفته آینده یا یک 10 روز بعد ما شاهد از این باشیم که این دو قریه وصل شده دیگه. برای ما بسیار یک انگیزه خوب و خوشحالی است. بسیار. یک دفعه که اومدین بس نیست که چند بار اومدین، در انتظار هستین که چی وقت وصل شونه. هر لحظه که علمی سرک نزدیک شده ما هیجانی هم زیاد هیجان زده شده، این مجبور بیایم دیگه. زنده باشین. ما سر بزنیم. آجی صاحب کیفیت سرک، عرض، طول، کدام سنگی کدام چقوری در راه باشه، چی دیدگاه داره، چی نظر داره بلده مسئولین سرک؟ والا تا جایی که ما از زمین سرک کمده، گرچه اصلاحات پیش روی است که انشالله اصلاحات پیش میه انشالله. امو کانالای کمی زدهش نه که کمی پراختر موتورای کلانم به ایره برای از ما و همین مخاطبین نمیگه، چون من نمیتونم و همین مخاطبین هم نمیتونه، اونا غیر از حمایت خود دیگه کار کردن نمیتونه، پول روان کنه نظر بده. یعنی تو همین گوشای شنوای نزدیک خود خرم میگه دیگه که همین مسئولین سرک رو میگیم که اگر امکان داشته باشد ارزی سرک کم زیاد شنه، کم زیاد شنه و کانالای کم زده شنه، پارکینگ برای سرک در هر جایی که مناسب است گذاشته شده. بسیار عالی. دوستای عزیزی رو برای از ما و خودت نگفته، اما در برنامه ما بودن، بیان شدن. آقای شهزاده باید جدی بشنوه، آقای علی آقای ناصری، آتی حسن کاکایم و همچنان آقای سرامت عموی اخلاصی هم باید بشنوه این موضوع را. دوستای عزیز، آقای قربانی را با چهرهش، با اسم و نام و نشان شما آشنا هستین. آقای قربانی سلام علیکم. سلام علیکم آقای خوبی؟ بخیر جان جان؟ بخیر است. شکر زنده باشین. سلامت باشی. خیلی خوشحال هستم که شما به عنوان یک شهروند افغانستان من از یک پروژه مردمی دیدن منو. سلام و احترامات داریم برای تمام بیننده هایی که خلاصه جماعت رو میبینه. وجداناً امروزی که در کنار شما هستیم، دوستایی که در کنار خود داریم، بسیار خوشحال هستیم از اینا تقدیر تشکر منیم. خصوصا آقای سلیمی از شخصی خود شما وجداناً به نهایت تقدیر تشکر منم. یک جوانی خوب، یک جوانی پرتلاش، یک جوانی خلاصه بسیار رسیده خوب برادر که اینی قدر تلاشار منی، منافع خود را مد نظر نداره، منافع ملت مردم. امروز در این سرک ششته وجداناً 3 طایفه بزرگ رای سرک وصل نه به هم دیگر، مثل ناوه که این یک ناوه جاگوری برادر، این یک ناوه کلانی. سرک تنها نیست که سرک قول پاتو دامرده باشه، اینمی پاتو دامرده اینمی ناوه خلاصه به هم دیگر وصل نه. باز برادرای پاتو برادرای دامرده این طرف در شارای مومیم نزدیکتر وصل میشه دیگه. وجداناً کارهای سرک بسیار زیاد خوشحال شدیم، خیلی کاری خوب کده. وجداناً کارهایش واقعاً قابل قدره. از دوستایی که خلاصه از بیرون دست یاری بخشی ازی مردم دیده، به نهایت تقدیر تشکر منم. وجداناً این کارها کست کار عمل منفعه، کار خیره. ما دست تمام شما را از راه دور میبوسیم که شما همچی کارار بخشی. این کار کست کار کلی منافع کلی ملت هسته، منافع شخص نیست. باز آقای سلیمی وجداناً جوانها زیاد است، خدا همه جوانها رو داشته باشه. وجداناً یک جوانی خوب، یک جوانی برادر رسیده، یک جوانی روشن، یک جوانی خوبه. وجداناً نمی برنامه هایی که خلاصه شما دارین، ما فقط هفته را
روز شماری مونیم که خلاصه روز یک شنبه کی میشه که سلیمی برنامه جور کنه که برنامه جور کنه بریم. وجداناً این سرک بهترین سرک است. این سرک خلاصه تنها بخش موتر سبوک نیسته، موترای سبوک سنگین از این راه عبور مرور کنه. تشکر شما. به نهایت تقدیر تشکر منم. خلاصه دوستایی که در بیرون از همکاریایشی از کمکایشی به نهایت تقدیر تشکر منم. یعنی کارهای عمل منفعه همکاری نه به نهایت تقدیر تشکر آقای قربانی، زنده باشین و تشکر شما که زحمات ما و تیم ما را قابل قدر دانستین. دوستای عزیز، آتی حسن کاکایم را پالوی خود داریم. آتی حسن کاکای سلام علیکم. شکر، زنده باشین. شما به عنوان نماینده مردم هودقل در پروژه سرک شهید تبسم فعلا در کنار ما هستین. کدام دوستایی که کمک کرده باشن چیزی به حساب دادن دارن شما؟ بله چیزی که برادرها، از اول درود و سلام به تمام شنونده هایی که مرمنگرنه، درود و سلام به چه داخل چه خارج چه از این مجلس، درود و سلام به کلگی برسن. زنده باشین. تشکر. دیگر ما از این کمک کننده بسیار راضیم، خداش راضی باشه. این کمک های اختیار ما 100 دفعه حساب ده، هم حساب میدی، هم که هر موقع که از ما حساب بخواهیم ما وزیری که حساب بده. تشکر شما. یک جهان تشکر از شما. شما همکار دیگه دارین آقای ناصری هستن؟ بله، دیگه این همکار ما آقای ناصری حساب میده. حساب میده. بسیار عالی، تشکر. دوستای عزیز، در حساب دهی علی آقای ناصری را در کنار خود طلب کنیم. آقای ناصری را در خان کاکایم بیدی. خان کاکای سلام علیکم. سلام علیکم. سلمی بخیر، خیرت برین، زنده باشین. خان کاکای، با این مصروفیت ها، با مردمداری، با دکانداری، شما همه را کنار میگذارین. من در پروژه سرک شهید تبسم چه حس دارین؟ من اینجا از یک آبادی دیدن منین، از یک راهی که اصلا مردم فکر میکردن قبلا امکان نداره اینجا و فعلا خیرین دل کوه را سوراخ منن، راه انسان جور منن. از اینجا چه حس دارین در همین مورد؟ واقعا در کل مردم خوشحاله، ما خب به نهایت خوشحالیم. 100 مشکلات ها که داشته باشیم، مقصد هر وقت باید برنامه که اینجا باشه ما حتما خود میرسیم با یک شوق و ذوقی. نگه دوستایی که در خارج در هر کجا که کمک مونه در این مسئله خدا خیر بده، خدا قدش کمک کنه. یه بسیار کار نیگه امی واقعا که دوستا گفتن مقصدی سرک است که برادرای دامرده، پاتو، ناوک کلن را یک به دیگه وصل مونه. یه بسیار قدم نیگه. و داخل از شما خیلی تشکر به این شاکاری های شما که شما خود را خیلی مصروف از این کار مونین. خیلی تشکر از شما. تشکر. خان کاکای، کیفیت سرک به نظر خودت چی قدر است؟ فکر کو خودت عمل در استرالیا زندگی مونی، همین سوال بلده تو میخوای از یک نفر از همین مجلس سوال شونه، همین خودت همینجا حضور داشتی، عمادی در موتر پیاده، کیفیت سرک چی رقم است؟ اگرچند کار خوب پیش رفته، نگه نمی گپی حاجی صاحب معلم که کم همی چیزا کانرا و بعضی جایش کم تنگی داره، اونو ما اگر اصلاح شود بهترین راه و بهترین چیز برای آقای شهیدزاده میگه دیگه، برای آقای سلامت. بله انشالله دیگه دوستاشون به خاطر یک راه حیاتیه. آره. نگه بیتن موترای خیلی با توناج بالم شاید از این راه عبور مرور کنه. آره. تشکر از شما. زنده باشین. خیر است. مایی که طولونیوز که نیه حاجی صاحب، مایی که سلیمی هست دیگه نه. حاجی صاحب گفتنی داشته باشین و پیامی داشته باشین. ما خدمت تک تکی همه کسایی که کمک کردن و خیرینی که در خارج هستن، خدمت تک تک از اونا سلام های گرم و صمیمانه خود را تقدیم میکنیم و انشالله خداوند شما را حفظ کنه، در پناه خود داشته باشد. انشالله همین کمک های شما اگر ادامه پیدا کنه با امید خدا را کی کو او مشه دیگه. آجی صاحب دور نریم. بله. امی خیره که آجی صاحب معلمه که امی فکر کده کشور دیگه زندگی مونه. بله. امی صدای خودت رو میشنوه. بله. امی یک کمکی میتونه اینجا کمک کنه. چی گفتنی داری؟ ما گفتنی میسته که یعنی $100 $200 پول انگفتی در استرالیا و در جای دیگر نیه. آجی صاحب دور نریم. بله. متوجه خودت هستم. سوال متوجه نشده. آتی حسن کاکای سر خودت گپ میزنیم. آره چی کمک کرده میتونی؟ 1000 افغانی. ما انشالله در بیوج نمیلم به امید خدا.
در آینده این ما مقننه شما خیر. از این خاطر ما خو برنامه خودت را خبریم، بنیاد خیریه دارین، ما خو مفهمیم دیگه. ما از جای سلیمی چرا توقع نمونم که 1000 افغانی کمک کنه؟ توقعات شما بجای است که انشالله ما باز هستیم، خط شما هستیم دیگه انشالله. همه توقع از من خدا رو شکر که بجای بوده دیگه. ما متوجه توقع خواستم. آقای شهزاده مترنس امیدوار شدی علی. امیدوار شدیم. آقای سلیمی صاحب، آجی صاحب معلم ایر که بجای که شما یادآوری دید قد از ما هم صحبت کرد. انشالله ما اینجی کمک منون بسیار عالی. رانچ توان درم دیگه. اما در مسئله سرک را که گفتین وجدانن در پیشنه جلسه هم قدلی زاده صاحب صحبت کردیم، ولی آقای شهزاده مست، آتی حسن مست، آقای فرامرز مست، آقای سرامت در پیشنه دفعه ما این نبودن، آقای اخلاصی بودن، عادی بودن. اینمی کار هر روز سرک کار نمیشه. ما از اونا ایر تقاضا کردیم که وجدانن اینمی کار در ختم کار در هر جایی که سرک مفهمین مشکل داره، هر روز اینج بیلمده نمیتونه، مشکلاتایش باید رفت شنه که دیگه پیشایمان نشه. یک سرک خوب، یک سرک خلاصه برادر جان عزیز وجدانن قابل پسند کلی بیرون و خارج باشه. نمزی رای عالی عمومی نمزی مردم باشه. تشکر شما، زنده باشید. دوستای عزیز، آقای سرامت گفتنی داره. آقای سرامت میشنیم گفتنیشون داره. با اجازه بزرگان شنیدیم حرفای منطقی دقیق منظم در مورد سرک مطرح کردن و من جایی با عنوان یک کسی که حداقل عضوی نمی هیئت هستم، هیئت مدیره، واقعا افتخار میکنم که بزرگان ما در پهلوی ما هستند، از سرک ما دیدن میکنن و در عین حال خلاهایی که در سرک وجود داره، مشکلاتی که وجود داره، اونا رسما با ما مطرح میکنن. حرف میه امون نگرانی که دوستان اینجا داشتن قطعا در خیلی بسیار از جاها چون ما با تماس هستیم زنگ میزنه وسعت سرک را در قسمت سینه کشی سرک، در قسمت گولایی های سرک، اینا را ما این رقم تحریزی کردیم. خب چون ما قد مسئول پروژه در 3 قسط کارش رسما تکمیل کردیم، گفتیم قرارداد کردیم. ما ظاهرا با توجه به پیشرفت کار 2 قسط پول را بخی پرداخت کردیم به مسئول پروژه که آقای علیزاده هستن، ولی قسط آخرش وقتی پرداخت میشه که در روز آخر اینمی نماینده ها همراه با موتروان بیل، همراه با مسئول پروژه رسما از سمت پاتو به طرف اودقل حرکت میکنیم. قراردادم در دست ما مطابق موضوع هر جایی که خلا داشته باشه، مشکل داشته باشه، نشانی میکنیم، عکس میگیریم، ویدیو میگیریم. در آخر کار سرک ما که مطابق خواست و رضایت اینمی 6 نماینده شد، بعد از قسط آخر پول پرداخت میکنیم. مرا نموبریم در اومت آقای سلیمی خو قطعا است به خاطر که زبان ما حالکیه رسانه در او قسمت کی زیاد نقش بازی نه آقای سلیمی ورخو نام شما دیگه نیاز نمیدید که در این موتر 6 نفره شما سوره شده با این دیگه ما متقم نه موتر کلان از این خاطر 6 نماینده آقای سلیمی از این خاطر اینمی بنده خدایی که به ما یک افغانی رین یک لگ افغانی رین حاجی صاحب توکلی از آدرس برادرای شیخ علی اصلا ربط به جاغوری نداره، هم میخواد بفهمم کم پیسه از ما در کجا مثلا همین ما حتما سوره کنین در این موتر حتما آقای زنده باشین. به هر صورت دوستای عزیز صحبت خلاص شد. من دیگه هیچ حرفی خاص نداشتم. جا داره در اخیر ابراز تشکر و قدردانی کنم از همه عزیزان، از همه خیرینی که در این قسمت با ما همکاری کردن، چی در داخل چی در خارج. باز واقعا دست شما رو میبوسیم. شما بودین که ما این پروژه را رو به تکمیل انشالله تکمیل میکنیم و این واقعا برای ما یک افتخاره. تشکر شما برین در چوکی سرخ، آقای ناصری باید در چوکی سبز. آره به خاطر سبدهی باشن. فکر کنم نداره در کل خشال مفیش آقای اکرمی این سبدهی نداریم. به هر صورت آقای ناصری شما حساب دهی ندارین؟ نه مشکلی است. نه به هر صورت هفته بعدی بخیر. آقای ناصری کار سرک چند فیصد پیش رفته؟ همین کار سرک اول که ما سلام بر بیننده های عزیز که امروز ما میبینه از طریق از ویدیو سلام تقدیم بر همه دوستان و آشنایان علل خصوص می خیرین که تا امروز کمک کردن و کمک هم خواهد کردی. کار سرک امروز که ما این سرکار هم دیم تقریبا 70% پیشرفت داشتنه که هم از طرف
فاتو ما دیدن که ما از طرف چی خل بسیار مگر آقای سرآمد را فکر کو که نمیشنوه خب روزی که دو موتر سوره شدیم ما را ببرین حتما 100% شما یا چیم نره خب آره شاید ما شما زیاد چی نری آره دوستا عزیز بر سر شوخی بود. آقای سرآمد، آقای شهزاده، ما یک چند قلم مواله که با آدرس تیم تمدن و فرهنگ هم دخو امور خدمت شما عرض منم امو کمک از دوستا را بلدی شما تحویل میدیم. خوب است؟ در جریان همی هفته آقای سلمی. آره این دمی جریان همی هفته ما باز یک رقم خاصیت دارم، نه تنها این خود دوستا از برنامه ما خبر خودت هم خبر داره، کمکای برای خانواده فقرا و شهدا و بند سرک همه ما می که مایه اون را نقدن اعلان نیم و خیلم عجله کدام کسی که اگر با آدرس ما به هر موضوعی که پول روان کرده اگر پولش گزارش نشده ما دایم همین دوستا را میگیم همین لطفاً حواله که منن پشت حواله خود باشین، پشت حساب دهیش باشین، زیر نام از که من به سلیمی اعتماد دارم، به ضیای سرآمد اعتماد دارم، این زیر زی پرده ها خیلی کارا شد. لطفاً ما حتی بعضی دوستای ما هستن پول روان منن یک دفعه دیگه که زنگ مزنه اول میگیرن من تو چرا پول خول نمیگیری مگه خون صحیح دیگه تو گرفتی ما میگیم می کارا نکن مگه انگه تو دیگه دلت که ما یخن از مر میگیری که بیا پیسه حساب بگیر. عالم دوستای عزیز لطفاً با آقای شهزاده، با آقای برادر، با احمد، با محمودی که پیسه روانن لطفاً پشت حساب دهی از او باشین. آره از طرف ربابه اخلاقی برای ضیای سلیمی مبلغ 40610 افغانی ایراده در ماشین حساب. یک دقیقه آقای امال ما مطمئن هستم که دوستا پای تیوی خود در استرالیا ماشین حساب گرفته 610 افغانی. از طرف ربابه اخلاقی از برای ضیای سلیمی 40610 افغانی استرالیا اصلا از امی 10 مرده هستن و این پولی که روان کرده خدمت شما سلام و کلام میکردن و به عنوان یک 10 مردگی سلام کلام نکردن، به عنوان یک بشر، به عنوان یک انسان کمک کردن. شماره اولش 229 است. آقای سلمی دمی قسمت چون حس اکثریت هموطنای ما دوستداران ما در خارج بلدش مسئله قوم و این طرف مطرح نیستن. آقای سلیمی به عنوان یک چهره شناخته شده رسانه‌ای هیچ مشکل نداره، کاملا در حساب زیر اینه ما با دل و جان استقبال میکنیم، هیچ مشکل نیست. زنده باشین. دیگه از این مشخصات از این چیزی نیست. از طرف غلام عباس اصلا نامش اسماعیل است. برای ضیای سلیمی مبلغ زیادی را کرده اما برای سرک شاید تبسم 10,000 در نظر 10,000 از دو جمله. آره و این برار ما غلام عباس یا نامی اصلیشی که اسماعیل هستن کمکای دیگر هم در جمع لیست های شما بوده. آره مبلغ 10,000 افغانی نمبر حوالش 1533 است اما نمبر هراچ 180 است. سلام کلام گرم و صمیمانه خود را خدمت همه مسئولین و بیننده ها تقدیم کردن. از طرف نعمت الله محمدی از گنبد هدقل که پیشتر بنده خدا اینجا حضور داشتن شاید بشناسین بنده خدا از دانمارک آمدن با مناسبت وفات و درگذشت پدر مرحوم شی اینجا تشریف آوردن، دید که اینجا کرونا تایم اعلان شده قرنطین شد فاتحه نگرفتن و او با همکاری تیم تمدن فرهنگ ما بعضا نظریات دادیم، کمک‌های خیریه دیگر هم داشتن و 10,000 را به مناسبت یاد بود از کل شهدای افغانستان خصوصا شکریه تبسم و همچنین شادی روح پدرشی به یاد بود این از این موضوع 10,000 افغانی را اینمی نعمت الله محمدی از گنبد همین جسته همین در نظر گرفته. دست آقای محمدی دردن 10,000 اضافه کردیم. محمد آصف شمس برای ضیای سلیمی مبلغ 10,000 افغانی نمبر حوالش 26 است کی اولا تازه گرفته. آقای شمس در کجای فعلا؟ آقای شمس به نظرم کیا ما استرالیا باشه. استرالیا خود در ما زنگ زده بود. آره این در استرالیا خو دیگه راستی اینی نعمت محمدی نمبر اولا نداشت حضورا پیسر تقدیم کردن خود چمینجا. آره از طرف محمد علی عظیمی برای ضیای سلیمی مبلغ 14,718 افغانی. تو قدر نزنین که صفر خیلی خانه رو خراب 14,718 صفر کی اضافه شد یک صفر یک لغ آره سلیمی رکته. آره
خب 14718 افغانی ای البته کس از سیاسن گنگوریه از کاکا خیلای ما هستن و سلام و کلام و پیسه را بینوان ما بچه کاکای سلیمی هستم یا بینوان یک گنگوریگی روان نکنم نه بینوان یک بشر کمک کنه. نمبر اولش 500 است دیگه خلاص شد. بحث دیگه آقای شهزاده مجموعش چند شد؟ 85328. 85328 روپیه مجموع پول میشه که در طول هفته جاری به حساب آقای سلیمی برای سرکشی تبسم رسیده. دست آقای سلیمی در همکاریش. زنده باشین. لطف ترین لالا جان امیر 85000 فی حساب کشی کم نه. آقای سلیمی عزیز تشکر. نادر لای نمی کمکایی که بخشه سلیمی صاحب ما اگر 2020 روپی مایم نه اونمو 2020 روپی دمی سرک نیستم مو منج می به خاطر زین وجدانن این یک داییش هم میسوتونه این منج گرویدو مو می کمی کار شفاف خوبه دید باز همی سرک این وجدانن سه طایفه بزرگ رو به هم دیگه این بسیار ارزش داره این سرک و ارزش حالا می ناویز مو شما بالای 2000 خانه 40600 تقریبا پاتوم اگه زیاد نباشه 1000 خانه خواست این کوشش نکی کماندار وشون 40000 نه میال من کانالار مال زادر گفتم غلام عباس کانالار که کن مال زادر گفت خط بخور میزن نه کانالار نه گفت خط مو قرضی قدستون گفته ما در پیشنه دیوم گفتم را خدا اجر بده مو این روزم تماس داشتم کانالار بارم پیش موره خب شفافیت که نبود کار که رو شدن از ادمی گلولی دانمارک نه بله وش زادم لالت گذاشت مقدس موسکر من رصف شمس خارج رفت 10000 محمد علی عزیمی 10000 محمد علی عزیمی 14718 85000 اون 14000 چند 14000 چنده آقای شهزاده مو چند شد باشنده کی هسته محمد خانم باش مجموعش 85328 روپیه همونج میدان بود به نظر ما میدان آوردم قنجقشی همونج تا ما دفعه دوباره بخونم 4 نه اینجاست یک دقیقه میدان است از طرف ربابه اخلاقی زیا سلیمی 40610 غلام عباس یا اسماعیل 2000 غلام عباس یا اسماعیل از هفته پیش عکس کی گرفت آقای سلیمی یاد نمونده ما گزارش‌ها رو نشرنیم از گزارش‌ها میکنیم کلا ببینین که چه قدر مبلغ 2000 در گزارش هست محمد علی نعمت الله آقای کی شهزاده این اصلاح کو نعمت الله محمد علی عزیمی محمد علی نعمت الله محمدی از گنبد قل محمدی چند و مبلغ 2000 نعمت الله اون موقع محمد آصف چند شمس 2000 محمد علی عزیمی 14718 مجموعه 65000 5 قلم بود کلشی نره اونو کی گرفته مجموعش چند 5328 افغانی 14000 چند آقای 718 پراش لالای آره این 85000 اونو خوردش رو میل اوش بیدی یعنی دیگه شما رو بیدی اوش بیدی اون خوردش بیدی پران باشین خوردش چنده 328 کی حساب کرد امو سیمش برای دیگه امو 300 اوش رم بیدی کی پس تول کی یک نکته دیگر رسید آقای سلیمی این 9000 من ما باید 2000 اینجی دیشته باشم اینجی اشتباه نشتش تاول سرک نشته شد تو مر نوی حساب
بیرون در تمام مختلف 15 کی گپ داشت؟ ما گپ داشتم اینه بود نه رسانه این یا وش باز قید کن